سلام، خسته نباشید. حال شما خوبه؟ خسته نباشید. شما همیشه با بوی خوب ارتباط نزدیکی دارید دیگه. بله همیشه هستیم تو بوی خوب. بسیار عالی. برای چی به بروجرد میگم پاریس کوچولو؟ به خاطر یه سری شباهت‌هایی که داره، به خاطر آب و هوا، به خاطر کلاس و فرهنگی که مردمش به خاطر زیبایی شهر. به خاطر زیبایی شهر که از قدیم الایام بروجرد معروف بوده دیگه. من تا بچه بودم تا جایی که یادمه پاریس کوچولو میگفتن. بله همه جا از آدمای بزرگی مثل خودتون که از من خیلی بزرگتر بودن دلایل مختلف شنیدم. اون چند تاشو من گفتم، چند تاشو. بسیار عالی. و این پاریس کوچولو من از زمان قدیم هم گفته میشد. از خیلی وقت پیش. دقیق نمیدونم اینو. 50 سال میشه درسته؟ شاید میشه گفت. آره 50 سال بیشتر. بیشتر؟ چون من تا 50 سال قشنگ یادمه که من خودم الان دیگه 2 سالگی 50 سال میگم من بچه بودم میگفتم. خدا خیرت بده. اینجا ورشوش معروفه درسته؟ ورشو بروجرد به ورشو معروفه. نمادش هم سر تپه چوغا و خیابون یادبود هست. آره داخل شاهد هم آقای ورشوچی هست بوده است. برای یکی از صنایع خیلی معروفش تو کل دنیا حرف اول میزنه بروجرد. بسیار عالی. الان استاکاراش بعضیش هستن؟ بله هستن. داخل شاهده از سمت چپ که بری رو به پایین نرسیده به چهارراه هست. دست شما در نکنه. قربون شما. برقرار باشه. و بروجردیا به این روی خوشم معروفن. خواهش می‌کنم. حالا بذار خوشتون کنم تا اینجا اومدی بعد از بوی خوش ما بی‌نصیب نمونید. بسیار عالی. بسیار عالی. عطر چیه؟ اسپلندور سبز. یه عطر بی‌نظیره چون پیرنت هم سبزه، لکش مشخص نمیشه. دست شما در نکنه. سمت بده بالا. متشکرم. اینو خدمت شما. اینم از مهمون نوازی در واقع بروجردیا. خیلی خوش اومدید. چه عطر گرمتون میگم. بذار هر چی میمونه ملایم‌تر میشه. دست شما در نکنه. قربون شما سلامت باشید. خدا نگهدار. آقا باشگاه کجا میری؟ من باشگاه سالن کشتی فقط. برای چی بروجرد میگن پاریس کوچولو؟ برای اینکه آب و هواش عشق و مردمانش خونگرم مهمان نواز است. البته ما لورا بیشتر. بسیار عالی. دمت گرم. قربونه. چیزی ندادن. فقط بشم. خدا. درود بر شما. خسته نباشید. خوبی؟ آقای میناگر؟ نیستم قربان. گفت یه رو به دیگه میام. حال شما خوب انشالله. سلامت باشید انشالله. خواهش میکنم. بفرمایید. شما آقای بنده حسنی قربان. آقای حسنی. آقای حسنی شما ورشو کار میکنی؟ اینجا تو پرشو سازی یا سازندگیش وارد نیستم. وارد نیست. دوستم میام پیش. دوستش میام پیش. خواهش میکنم بفرمایید. خیلی ممنون متشکرم. استاد هنوزم کار میکنه اینجا آره؟ بله. بسیار عالی. بسیار عالی. بیرون شهر بود گفت کارگاه بیرونم. الان نه کارگاه آره دور میدون آره. آقا درود بر شما. همچنین. خسته نباشید. متشکرم. قربون شما. ما خدمت استاد میناگر هستیم. کوچیکی شما هستم. شهرستان بروجرد، شهر جهانی، شهر ملی ورشو در آستانه جهانی شدن به امید خدا. انشالله. و شما فرزند خلفی هستید که کار پدر رو ادامه دادید. لطف شماست. متشکرم. خدا رحمت کنه. من در بک‌گراند تصویر عکس پدر رو می‌بینم درسته؟ بله. ایشون هم استادکار بسیار معروفی بودن. استاد حاج علی میناگر اصل قضیه مربوط ایشونه و استادای دیگه بروجردی که باعث شدن نام بروجرد توی دنیا با ورشو عجین و آمیخته بشه. ساخت اولین سنور نفتی هم توی ایران کار پدر بنده بوده. به. بله استاد خیلی شهرت دارن و
نامدار هستن. خودتون دوست داشتین، علاقه داشتین ادامه دادید یا نه؟ بله اگه علاقه نداشته باشید شما یه قزم به زور نمیتونید میل چون کار هنره دیگه، بله. هنر دستم هست و ما میتونیم همزمان شما مشغول هستید باهاتون صحبت کنیم. الان میخواین چیکار کنید برای ما؟ میگه فرزند هنر باش نه فرزند پدر، فرزند هنر زنده کن آدم پدر. بنده کار قابل توجهی نکردم، فقط امیدوارم بتونم چراغی که پدرم روشن کرد و دیگر اساتید خوب بروجردی روشن بمونه و کسایی که به بروجرد تشریف میارن از جمله شما و دوستان خود مثل شما قدم به روی چشما میذارن بدونن که توی بروجرد یه هنری به اسم ورشو بوده و انشالله که این هنر ادامه پیدا کنه. درود بر شما، درود بر شما. بفرمایید دوستان. ما همزمان در خدمت هستم. مزاحم شما شدیم. ایران زیبا. سرعتی Practice makes perfect. آقا چه سرعتی کار ماشاءالله. نیکو کردن از پر کردن است. آها اینطوری نگاه رفته نداد. بله. چرا آقا این من فکر کردم الان کلی درزوی خواستن توانستن است. جامیناگه ما بخوایم ورشو رو تعریف کنیم، ورشو چیه؟ ورشو آلیاژی از دو عنصر نیکل و روی مقدار مس توش هست بخاطر که چکشخور بشه. اروپایی‌ها به اون نقره آلمان یا جرمن سیلور میگن. به خاطر که کشور آلمان مهمترین سازنده ورق ورشو و چون رنگ نقره داره به این رنگ به این اسم معروف شده. یه زمان از لهستان این جنس و آلیاژ وارد ایران شده. کشور لهستان و پایتختش ورشو بچه تصمیمش به این خاطر که از لهستان وارد شده. به خاطر این ورشو مونده. بله. و چجوری وارد بروجرد شد؟ حالا استاکارا بروجرد. سابقه فلز و فلزکاری تو لرستان چیزی که یک روز پدید اومده باشه. ریشه در تاریخ لرستان داره، تاریخ عظیم و با قدمت و کهن لرستان داره، حدود 6000 سال، یعنی زمان ماناها. و این آلیاژ رو ادامه آلیاژی است به اسم آلیاژی به اسم برنج یا براس که از دو عنصر مس و روی تشکیل شده. آلیاژ زردرنگی که وسایل اکثر وسایلی که تو زمان قاجار یا قبل از اون یا بعد از اون بوده از این وسایل از ورق برنج درست می‌شده. حتی یه زمانی که ورق ورشو نبوده، زمانی ورق برنج نبوده، زمان جنگ جهانی ورق توپو اون پوکه توپو شکافی دادن بازش می‌کردن و از اون حتی شنیدم که قوری می‌ساختن اون زمان، یعنی حدود 70 80 سال زمان جنگ جهانی دوم اگه اشتباه نکنم. کسایی که اهل تاریخن ببینن به بله تاریخ خورده بگیرن. قدمت زیادی داره. حالا بحث ورشام که فرمودید چقدر زیبا و این مشخصه که به هر حال باید آدم استاکار باشه بدون. من همش فکر کردم همین ایران زینه و دو کلمه رو می‌خوایم بزنیم مثلا کمش دیگه مثلا یه ربع طول می‌کشه. این زیبایی و این یعنی اول باید این خطاطی هم بلد باشید. ببینید بنده با دو دست می‌نویسم، با خودکار خود راست دستم، با قلم چپ دست. به قول شما زلیامین یا به قول زمان دبیرستان و راهنمای ابتدایی البته از طاهر زلیامین اگه اشتباه نکنم. بله و ببینید علاقه‌مندی به خط بود. یه دوستی ما داشتیم علی یادش بخیر زمان علی شاهرودی هم کلاسی افتخار منه کم کلاسی من به جای خوبی رسیدن، اگرچه بنده به جایی نرسیدم ولی افتخار منه که دوستام هم کلاسم هم به جای خوبی رسیدن. شما هنرمندی و قابل احترام. دوستیمون واسه هم خوشبختانه ادامه داره. توی کلاس بغل دستم میشست خط می‌نوشت موقع بیکاریش، منم ادای اون رو در می‌آوردم. این زمینه خطم این بود. بعدم که قلم زنی چون با دست چپ باید بنویسی حرکات و اون نقوش انجام بشه و در واقع ترسیم بشه روی فلز و ثبتش اون نقوش باید نوشتنم در واقع با همون قلم انجام دست چپ انجام دست چپ میزنه، دست راست در واقع چکش میزنه دیگه. در واقع توی این کار دو تا دست مهمه. هیچ کدوم نمیگه این مهمه یا هر دو دست مهمه. این کار در واقع ما ادای خطاطا رو در میاریم و افتخار میده واسه خطاطا به نام کشور هدایایی که دادن با دست چپ نوشتم و دو سه تاشون اینجا تشریف آوردن جلوی خودشون نوشتم. مثل که شما بخواید جلوی جلیل شهناز زنده‌یاد بخواد تار بزنید، نمیخوام از خودم تعریف کنم. ولی خوشبختانه ترس بنده ریخته و خدا رحمت کنه پدرمو که باعث شد که ترس این موانع، یعنی اگر چیزی خراب می‌کردی مثل یه مادری که در واقع به بچه‌ش بیا غذا بپز آشپزی کن، دست سوخت غذا از بین رفت، مواد غذایی تا کار کنی. بله. تا کارم نکنی، تا خرابم نکنی آباد نمیشه. هیچ کس هم قدم خرابکاری فکر نمی‌کنه کار فلزکاری انجام داده باشه. و خدا بیامرزه پدرم هم زمانی صحبت خیلی سال پیش، از صحبت 40 سال پیشه، یه کار شیرینی‌خوری داشتن که لبش کنگری بود. بله. من اینو 26 سال دست پدرم فیلم برداری کرده بودم، یعنی از اون زمان بچگی رفت تو ذهنت. یه تیکه ورق گرده بود مثل یه
گردی مثلا 15 سانتی اینو کردم شیرینی خوری. پدرم اومد فقط کلمه که از من پرسید اینو کی درستش کرده به زبون خود بروجردی، اینو کی درستش کرده؟ چیزی هم خدا مابین هیچ اظهار نظر نکرد. یک زمانی اون سکوتش، اون صحبت نکردنش همون هم واسه من تا اینکه بگه اینو چه کارش کردی، چرا اینجوریش کردی، خیلی خوبه خیلی بده، همون نپرسیدن ادامهش اون واسه من باز انگیزه واسه ادامه کار شد. آفرین کار واسه من انگیزه. آفرین برای همچین پدری و همچین پسری که یادگار پدر فروشی نیست. یکی از مشتری‌ها میگفت چرا فروشی؟ گفتم شما شناسنامه‌تو میفروشی؟ الان همین پارچه‌ای که اینجا هست ببینید، اینو تمام اینا با دست درست شده، نه ریختگیه، نه کستینگ، نه قالبیه، نه پرسه، اینا همه با دست فرم داده شده. یعنی این منحنی همه هر چیزی اینا با همین چکش سندانی که اینجا ملازم فرمایید و جایگاه هست که پدر بنده اینجا کار می‌کردن. ولی حفظش کردی شما. باید حفظ بشه. خدا کمک کنه که ان شاءالله این چراغ روشن بمونه به دعای شما و لطف خدا و محبت دوستان. ببینید اینو پدر بنده به یکی از دوستان فروخته بود. ایشون دوستمون می‌خواست واسه عروسش براش خارج از کشور. عروس ایشون روسی بود. روغن حیوانی از لرستان برده بود، گفت این بو میده، گذاشتمش بیرون. گفتم اون که قدر روغن حیوانی رو ندونه، قدری اینم نمیدونه. من از عروسش فکر کنم قدر کار بهتر بدش به من. چند برابر قیمتی از پدرم خرید بودش، گرفتمش الان به عنوان یادگار پدرم اینجا داریمش. گفتم آفرین یعنی ازشون گرفتین. هم گرفتمش، هم در واقع ایشون خوشحال شد که چیزی دیگه واسه عروسش برد. حالا چیزی که من الان یکم زاویه بدید جناب میناگر، یعنی این تمام این اندازه ببینید حالت ببینید اگه دوربین تو اینا موقعی که روی سندون از زیر قرار میگیره، اولا ببینید این ورقو در نظر یه ورقی بخواد لول بشه که از این قسمت مثل آستین که بخواد آستین لباس که بخواد چرخ بشه، اگه دوربین تو کمک کنه، چشم دوربین تو یاری کنه، لنز دوربین این جوش خورده. خب بعد این در واقع استوانه‌ای که بوده حرارت چراغو میتابونه مثلا، یعنی فلزو نرمترش مونن، حالت پذیرترش مونن با حالت چکش و دست استادکار و تقسیم بندی که با پرگار شده. این خطوط تمام با چکش سندان در اومده. بعد به خاطر که جای داغ چکش مثل شست مثل ضربه ببین اگه با مثل نمونه روش اینو رنده کردن. یه پاس به قول تراشکارا از روش برداشتن، به قول سلمونی یه پرده برداشتن، داغ چکش برداشته بشه که یه جور رفلو باستابش به این صورت قشنگ میشه. و همه اینا کار دسته. همه کار دسته. یه چیزی بهتون عرض کنم، خیلی از افرادی که توی حال حاضر توی ایران زندگی میکنن و در واقع شاهد ساخت اینها بودن، یعنی سنشون از بنده بیشتره، این کارا که میبینن شاید باورشون واسهشون باور این که این کار دسته سخت بشه. وای به حال نسل‌های بعد از ما. یعنی کسی باید کاش که چجور بگم این زبون در میاد میگم من چطور ساختش دادم، چه مراحلی طی کردم تا به اینجا رسیدم. الانش هم با تو موزه گذاشتم. واقعا چیزی بگم کار دست واقعا اگر خدا کمک کنه یاری کنه بخواد موزه از این کار درست شهرمون این کارو انجام بده، شهرداری ما میراث فرهنگی کار انجام بده و اگر خدا کمک کنه یاری کنه بشه موزه شخصی به اسم پدرم انجام بشه و موزه به اسم حاج علی میناگر باشه که حداقل زحمتی که پدرم در این راه کشید و زحمات دیگر استادای خوب بروجردی که جا داره اینجا از همشون تشکر کنیم، یادشون گرامی و نخوایم فقط پدرم در واقع اسمشون رو بزرگ کنیم. اقلا کارشون جلوی چشم بینندگان که پروژه تشکیل میدن بدونن چه پروژه چه سوغاتی داشته. من میخوام به اینو بپرسم، یه وجه هنری داره این کار، یه وجه هنر صنعت ورشوسازی، هنر و صنعت. و یه چیزی هم خدمتتون بگم، انقدر ورشوسازی در زمان قدیم قداست داشته، افرادی که تو پروژه زندگی میکردن آرزو میکردن خداوند پسری بهشون بده، نذر میکردن که اینو تو کار ورشوسازی به کار مشغولش کنن. حالا این یک زمانی و پدر من از 7 سالگی توی کار مشغول شده. استادش هم استاد محمد رحیم میناگر بوده در واقع که این کار الفباشو ازش یاد گرفته و به قول پدر و افرادی که در کنار پدرم بودن، پدر بنده در سن 16 سالگی 17 سالگی استاد میشه. بالاخره هر چیزی باید تو خون کسی باشه. شما تصویر بردارید، شما تو کار فیلم و سریال و سینما هستید، شما تو خونتون هست. اگه شما نسل ادامه دهنده هم ان شاءالله داشته باشید که هستن، مطمئنا از شما توی ژنشون خواهد. صد البته همینه، یعنی هنر چیزیه که با خونت وجود داشته باشه و ادامه بدی. ولی من خب فکر میکنم قدیم هم یعنی الان من دقت میکنم بیشتر لوازمی که در خانه استفاده میشد و قدیم به این شکل ساخته میشد و یه کاری بود که تو خونه همه میره، تو زندگی‌های همه میره. من الان دقت کردم این مشتری اومد گفتن که سماور شما گفتین اگه اسم استاد میناگر روش باشه، این مشخصه که اسم استاد میناگر در لومو میدین. نه تو خونه ها هست. خشم اختیار و کسی هم نمیاد بفروشش مگه دورش. آره
حالا اونو ما کاری هر نداریم، ولی این هنر رو مثلا اگه یه سماور یه چیز از استاد میناگر آدم داشته باشه باید مثلا قاب کنه بذاره اون بالا. ولی خب اینا خب بحث سماورهای دیگه بود. مردم بروجرد هم به ورشو علاقمندن، یعنی استفاده. جالب خدمت میگم یکی از دلایلی که باعث کسی که هنری است صنایع دستی به اون کاربردی شدن اونه که این کارو ما انجام دادیم. آفرین. و اینکه شما فرمودید راجعه که مردم بروجرد خیلی جالبه. مثلا شما فرض کنید از شیراز تشریف آوردید، از تهران، از خارج از کشور، میزبان بروجردی تو که بروجرد به مهمون نوازی معروفن. بروجردی همه خوبن به جز بند. دور از اینا نه، بسیار ایرانی نه، همه واقعا خوبن. هر جای ایران برید مهمان نوازی در واقع خصیصه تمام ایرانی است. بله. شما جنوب شرق و غرب مرکز بله. ببینید شما هر مهمانی که به بروجرد تشریف میاره میگه مثلا من میخوام سوغات بخرم. حالا سوغات غیر خوراکیش و غیر خوراکیش هست. میخوام ورشو بخرم. اونایی که لطفی به بنده دارن محل کار بنده رو ما رو میناگر رو معرفی میکنن. وقتی هم که تشریف میارن اینجا جالبه خرید میکنن، هفته بعد میاد میگه او کاری بود که آقای موسوی اون دفعه برد ازمون. یه لنگه او کارم به بابا یه لنگه اون کار میگه چرا اون غریبه نه غریبه به عنوان میهمان چرا اونو داشته باشه من نداشته باشم. ولی این چیزی که مردم معمولا به چیزای که بوی قدیم و قداست و هنر اینا بده علاقمندن و ما صاحب ورشو هستیم یا نه وارد شده؟ نه ورق ورشو وارد میشده. هر کسی کو دور مانده از اصل خویش باز جوی روزگار وصل. اگه اشتباه میگم نه درسته، کاملا درسته. چون مخاطبای شما انسان‌های فریخته و باسوادی مثل شما هستن، نه مثل بنده. همچون شما. بله خواهش می‌کنم بفرمایید. و ببینید ورق ورشو، این ورقی که به ایران وارد شده، خود اروپایی‌ها که سازنده ورق ورشو هستن خودشون به دنبال هندکرافت و صنعت دستی و دست ساختش تو ایران میگردن. هیچ جای دنیا مثل بروجرد روی ورشو کار نکردن. چه به لحاظ کمیت چه به لحاظ کیفیت. شهرهای دیگه هم تو ایران بودن، فرض کنید دسپور بوده، اصفهان بوده، ولی چند سال گذشته خوشبختانه بروجرد به عنوان شهر ملی ورشوسازی انتخاب شد و از طرف یونسکو نامگذاری شد. این خودش حرکتی بود و تبلیغ خوب واسه کار ما بود. خوشبختانه بین خودمون بمونه. رونق اقتصادیش هم بیشتر شد. خدا رو شکر. جناب استاد پدر همینجا کار می‌کردن؟ بله. این مغازه قدیمیشون بود. مغازه قدیمیه بله. و اینا چی الان این ببینید هر وسیله که شما اینجا می‌بینید الان فرض کنید همین پارچی که بوده هر قسمت از این الان خیلی از وسایل طبقه بالا و کارگاه بالاست، هر قسمتی از این با یکی از اینا اینو بنده پدر من اینجا میشستن. حالا موقعی که بنده ناقابل بخواد کاریو له شده باشه حتی بخواد ترمیمش کنم تعمیرش کنم با این وسایل ببینید این شما بخوام واسه بینندگان عزیزتون معلوم‌تر باشه مثل صافکاری که یه مشتی میگیرن پشت فرض کنید گلگیر با این ور با قالب تنه میزنن. بله. این در واقع اون مشتیه، قالب تنه هم چکشی که ما از رو میزنیم که در اگه ضربه خورده بشه بخواد این کار ترمیم بشه به شکل اولیش برگرده. و اینا به حسب زاویه‌هاش ببینید شما اگر ماشین تو دنده اتوماتیک نباشه یه زمان با دنده یک بخواد بده، یه جای یک بی‌طلبه، یه جا 2 3 4 حالا خود دنده اتوماتیک هم کار خودشونه. اینجا هر کدوم مثل دنده ماک دنده ماک خیلی هم دنده داره ماک. آره. هر جا به فراخور شکلی که داره حالتی که داره ضربه که خورد اون باید به قول گفتنی اون کار از اون وسیله استفاده بشه. من دوستان بیننده رو توضیح بدم کارگاه به خاطری که حالا به حسب صدا و این حجم بزرگی که باشه در بیرون از شهر تشکیل کارگاه تو 2-3 جا تو شهر ما داریم در واقع یه چیزی که بهتون بگم ولی اینجا رو مغازه پدر بود حفظ کردیم و فروشگاه کردیم استقل پرگار در واقع. یه چیزی هم خدمتتون عرض کنم شاید دولتی از این حرف بدشون بیاد ولی میگن آفتاب میگن هفته از شما نهار چی شما این اداره در لرستان یا هر کشور ما میبینید اینقدر نیروی ورور دارن در واقع کاری هم توهین نباشه شما بیننده عزیز نه بیننده عزیز که اینو میبینید رفت توهین نشه. ببینید کیفیت کار اون که با نتیجه کار چی هست اون مهمه است. ولی شما فرض کنید یه اداره که درست 100 تا میز و کامپیوتر و فایل و نمیدونم خروجی نداره هیچ فایده نداره. ببینید چی از کار چی از آب در میاد نتیجه کار چی هست. بله بسیار عالی. ما اینا رو ببینیم یادگار پدر هستند از همون زمان. این بهش میگن محرابی. ببینید این چون حالت محراب داره محراب ببینید این هم شکل اون جاش فرق سطوحی که میخواد تخت باشه استفادهش از این قسمت. اونایی که حالت قلوه‌ای میخواد داشته باشه
از این ابزار از این. استفاده میشه. آها یکم منحنی داره. بله این انحنا داره، چون مثل قلوه سنگه، چون مثل کلی است، میشه قلوه نیم قلوه. بله. هر کدوم یا این موش برید است به این صورت المانند استوانه شکله به این صورت. هر قسمتی به همون دنده واقع میز کارتونه دیگه، یه جوری بله. میز کار در واقع همین میشه. بسیار عالی. بعد اینا همشون کار دسته دیگه. اینا کار دسته، اینا نمونه کار مثل بروزه. جالب اینه این کار مثل الان کسایی که خارج از کشورن شومینه‌ای دارن میخوان یادی از ایران کنن، آبگوشت درست کنن، دیزی درست کنن، توی اینا میتونن تپ کنن. داخلش هم باقل سفید شده. خیلی هم مفید هم هست. و یه چیزی هم بهتون بگم، این نیست که بنده که میناگرم میخوام فقط تبلیغ کار ورشوی خودمون کنم. این کاری هست ببینید توش باقل سفید شده. شما تفلون دور از شما سرطانزاست. خیلی از علم امروز اینو ثابت کرده. پدران ما از ظرف مس استفاده میکردن، 100 سال عمر کردن. الان با استفاده از ظرف یک بار مصرف عمرها چه جور شده؟ شما یه چای توی ظرف یک بار مصرف میخورید، روش یعنی که روغن انداخته. اینو در نظر داشته باشید. و اینکه کادویی که ما واسه خارج از کشور میفروشیم، شما یه کادو واسه همسرتون میخرید، جلد کادو رو میندازه دور. ما کاری کردیم که هم جلد کار قابل استفاده بشه، هم مغز کار. آفرین. سعی کردن جاجی میشه همون جایی که نشستید. این میارم خدمتتون ببینید به این صورت. تو این جاجی کارو کردیمش کاغذ کادوی کار. به. یعنی تبلیغ تنها کار خودمون نیست. این کار به این زیبایی بافت دست همشهری خود بروژه دیمون از جاجیمه. بله. و سیستم نساجی بروژه و نساجی دنیا هم بر اساس بافت سنتی اینا دستگاه. و شما در واقع این هنر هم دارید معرفی میکنید. همینه. شما کادوی واسه همسرت، واسه دوستت، واسه هر کسی تهیه میکنی، داخلش فرض کن ورشو، جلدش هم کاغذ کادوش اینو میشکنید رو میزیتون یا بالاخره هر استفاده دیگه ازش بخواد. چه فکر زیبایی کرد. خیلی تب سماور دارن، یعنی دوست دارن سماور نگه دارن و تو این بین طبیعتا میان سراغ شما هم زیاد میان. آقا یا یه سماوری برای ما بساز که آنچنانی باشه، یا آقا یه سماور قدیمی نداریم. سماورها معمولا از جنسشون چیه؟ چیزی که قدیم بوده و الان در واقع دوباره یه چیزی از تکرار شده، سماور برنجن و مشتری که از اون میبره قسم میشه که روشنش کن. وقتی روشنش کرد گفت راضی ام، میاد یه قندون هدیه میگیره. حتی از کوچکترین اندازه که با قول شما شاید سیسبونی باشه، ولی همون هم واسه خارج از کشور بردن قابل استفاده کاربردی. و این که شما ببینید غذا تو خونه با چرا آبگوشت‌های قدیم خوشمزه بود؟ طرف از 6 صبح 7 صبح غذا رو روی گاز میذاشت، روی شعله کم، میگم گاز، روی شعله کم میذاشت، از 7 صبح 6 صبح تا 12 ظهر غذا میپزید. الان شما یک رو میخواد با مایکروفر، با گاز، با هر چیزی از با چیزای جدید در واقع پلوپاز میخواد یه دفعه برنج علم کنه، یه غذای درست کنه. او کجای غذای 6 7 مثل بچه که توش 9 ماه بخواد طول شکل گرفتنش انجام بشه تا بخواد به دنیا بیاد، یا که بخواد یه بچه دفعه یک ماه بخواد یه بچه نارس دنیا. اینا هم که سینیه. ببینید شما وقتی بخواد یه سینی کادو بدی، مثل تابلو فرشی که هست، تابلو فرش رو یه احترام، یه کلاسش بالاتر در واقع بخواد چی بشه، اینا رو ما سعی کردیم قابش کنیم. یادش بخیر یه خانم تو نمایشگاه قیطریه، از اون خانم‌ها هست که خیلی سر حال با سن بالایی بود، صبح سال 76 77 فرنگسرای امیرکبیر توی پارک قیطریه، از اون دور اومد با اون حال و هواش گفت الهی شکر، الهی شکر، سنگ پام عاقبت به خیر شد. چون سنگ پای قدیم واسه عروس داشتن یه حالتی روش داشت که یک کلاس با کلاس ترش کرد. حالا اینم که از ما قابش می‌کنیم. این قاب شدنش عزتش، احترامش بیشتر میشه. هدیه دادن هم باز بهتر میشه. بله. اونها کار دسته آقای همه کار دستن. حالا کار قاب و نجاری پشتم خودم انجام میدم صفر تا صدش، که نه که تکنولوژیش یا نه تکنولوژیش که وابسته به غیر نباشه، بخواد کسی دستمون رو تو پوست گیر بزنه. اینو الان من دقت می‌کنم یه صحنه از تخت جمشید و تمام این ریسکاری هم و دسته. همه کار دسته. بعدم توی قیر قرار میگیره، برعکس کاری که من بنده بدون قیرم قلم میزنم. اینا باید قیر بشه. شما وقتی میخواید چیزی بنویسید، یه زیر دستتون میذارید. اگه بخواد یه خانم پارچه گلدوزی کنه توی کارگاه فیکسش ثابتش میکنه. یه قالی باید توی دار قرار بگیره. اینا وقتی میخواد قلم بخوره به این صورت باید توی قیر قرار بگیره. یعنی یه نیروی محرکی هست، یه نیروی مقاوی از پشتش باشه. اینا باشه که قلم بگیره. به اون اندازه که دوست دارید اون برجستگی و فرو رفتگی توی کار و سطح کار انجام بشه بمونه. گیر هم یه سفتی اندازی داره، هم گیرم نه اونجور مثل سنگ سفته، نه اونجور مثلا پنبه یا دوشک یا پتو نرمه. و این قیرم قیر با خاکستر و پودرگچ هم
مخلوط بشه که چسبش گرفته بشه. اگه نه مثل بستنی توی تابستون آب میشه و به قولی راه میکنه. جناب استاد من نمیخوام مزاحمتون بشم و صحبت ها من از مصاحبت شما لذت ببرم. واقعا نگرانم که این داستان شما تموم بشه. خواهش درست می‌کنم. وقتش هم شما بزرگواری سلامت باشید. و امیدوارم کسایی که ویدیو رو میبینن بیان بروجرد رو ببینن. بروجردی همه خوبن، لورا همه خوبن غیر از بنده. نه خواهش می‌کنم. ما اکسپشن، من استثنا. ما مخاطبای بسیار فهیم و چیزی داریم، حتی فرامرزی و هنر ایران دوست داره یا ایرانیایی که اونور هستن و قطعا این برنامه‌ای که بهترین برنامه‌های من خواهد بود. ایشا پیشم مینو چرم اگر کماکسری است به بزرگواری خودتون ببخشید. بزرگواری سلامت باشید. در واقع آفیش نزده بودن. بله. جناب موسوی عزیز بنده رو غافلگیر کردن، از کارگاه بودن بالا واسه کار و کارگری خدمت داشتم. من کلمه آفیش رو گفتین آفیش می‌کردن گفتم آقای میناگر این کاره. شاگرد شما هستید. بزرگواری سلامت باشین ان شاءالله. ما در خدمتتون. خب چه کلمه دوست دارید بنویسم واسهتون؟ هر چی دوست دارید. انتخاب شما باشه. انتخاب شما باشه بهتره. ما دیگه ایران زیبا گفتیم. ایران دوباره بنویسم. هر چی شما دوست دارید. یا میخواد بروجرد رو بنویسم. آره بروجرد. شهر من. یعنی انگشت دست استاد اینم بروجرد. ما همیشه سعی ناخونمون گرفته باشه که جلوی دوربین آبرومون که کسی هم هست. بسیار زیبا باشه. من موقع الان که دارم فیلم میگیرم سعی میکنم این رفله رو دور بزنم، ولی مثل که یکی از قانون این رفله هست. یعنی اصلا گفتیم حالا جالبه وقتی ورقه ورشو رفله داره موقعی که کار می‌کنه یه بازتابی داره با قلم زنی. بله. اون چشم شاید آسیب بهش بزنه. الان متوجه شدم. مثل نوربالای ماشین که توی جاده شما دارید نوربالای راننده مقابل شاید شما رو آزار بده. شهرهای دیگه ضمن احترام به همه اصفهانیای عزیز و که دست همه هنرمندا رو در سراسر دنیا می‌بوسن به عنوان کوچکترین عضو هنری دنیا و ایران و بروجرد عزیزمون. کسایی که اصفهانی عزیز هیچ وقت روی ورشو کار نمی‌کنن. اون ورقه ورشو و رفله و بازتابش چشم آزار میده. اونا روی مس و نقره و برنج اینا کار کنن، کمتر روی ورشو کار کردن. من جالبه الان دقت کردم شما بدون نور که نمیشه کار کرد. با نور کم هم یا زیاد هم میخوای کار کنیم، چون من الان همین ایران زیبا رو داشتم میگفتم. چشم بستن می‌نویسم که خاصی چشمو ببندید با چشم بندی. تو ریز نوشتن، سری نوشتن، ریز، سری و چشم بستن نوشتن توی دنیا راضی مسابقه بدن. بله. این دیگه تبحر شماست. حالا همینم چیز می‌کنید. ولی من الان دقت کردم واقعا راست میگید، با این رفله هی با زاویه‌اش رو تغییر بدید، هی چشم واد رو هم دیگه بزنید و ولی قشنگه، زحمتش قشنگه. به قول یکی از همکاران صدا و سیمای شما یادشون بخیر به زبان لری هم میگه تق و پوقش شاید آزاردهنده است، ولی این تق و پوق، این ضربه چکش واسه ما بهترین سمفونی، بهترین مثل کلایدرمن که واسه ما بخواد آهنگ بزنه. آفرین. نه یه موسیقیه که با اون شما زندگی کردید. بله. خدا سلامتی بده به شما که بتونید کار پدر رو سالها ادامه بدید و شاگردانی تربیت کنید. بنده شاگرد همه دنیام. شما چند بار لفظ استاد بنده خطاب کردید. خواهش می‌کنم استاد کلمه کوچیکش، استاد کلمه کوچیکی نیست. بنده کوچیکشم هستم، شاگرد همه تواضع فروتنی شما. نه حقیقت این که کار پدر رو ادامه دادید، آقا اسم استادی از پدر به شما منتقل شده. کوچیکشم هستم. نه کاری نکردم. انصافا کار قابل توجه نکردم و امیدوارم که بتونم یک از 1000 شاگردی باشم که توی دنیا علاقمندم که کاری ادامه پیدا کنم. درود بر شما. متشکرم. وقتتون رو گرفتید. سعادتی بود. خدا نگهدار شما.